اگه حواست نباشه این بلا سرت میاد و خسارات عجیبی میبینی. صبح که بیدار میشی میبینی خونه سرده، میری پای پکیج میبینی که دستگاه ایرور داده و خاموش شده. اگه حواست نباشه و پکیج رو روشن کنی همچین اتفاقی برات میفته و خسارات میلیونی میبینی که قابل جبران نیست. با این چند تا کار ساده امکان نداره پکیج یخ بزنه و خسارت ببینی. زیر پکیج تمام شیلنگا رو به هم وصل کن و با نخ به هم ببندشون تا گرما رو به هم انتقال بدن. شب حتما این شیر رو ببند چون تا صبح یخ میزنه. یه کاور برای پکیج درست کن اینجوری که جلوگیری میکنه از سرمایه زیاد. روش آخر خیلی مهمه. کاور پکیج رو بردار و جداش کن. از این قسمت بالای پمپ یه شیر هواگیری هست که باید حتما باز باشه تا هوا تخلیه بشه و پکیج جوش نیاره. با اجرای این کارا عمر پکیج تا چند سال زیاد میشه و هیچ مشکلی براش پیش نمیاد. اینجا هزینه‌ات صفر میشه. اگه دوست داشتی پیجو فالو کن.